میدونم خیلیاتون عاشق شیرینی کشمشی هستین. به خصوص یه همچین شیرینی کشمشی که بافت ترد و طعم فوق‌العاده شیرینی کشمشی اصیل قنادی رو داشته باشه. این شیرینی کشمشی دقیقا همون چیزیه که دنبالشین. سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این شیرینی خوشمزه رو ببینیم. مواد لازم: آرد سفید گندم 200 گرم یا حدود 1.5 پیمانه. کشمش پلویی 110 گرم یا 1 پیمانه سرخالی. پودر قند 250 گرم یا 2 پیمانه سرخالی. 2 تا تخم مرغ همدمای محیط. روغن جامد 50 یا روغن صاف قنادی 150 گرم. و نیاز داریم به 1/4 قاشق چایخوری پودر وانیل یا 1 پاکت وانیل شکری. خب برای شروع داخل 1 کاسه روغن جامد رو میریزیم. نحوه استفاده از کره به جای این روغن هم قبلا گذاشتم تو کانال. میتونید لینکش رو این بالا ببینید. چون این روغن یه مقدار سفته، من حدوداً 1/3 آب کردم که راحت تر بتونم با همزن بزنمش. ببینید نذاشتم که کاملا گرم و ذوب شه. فقط در حدی که شورشه کافیه. چون اگه از روغن گرم یا داغ استفاده کنی، شیرینیتون سفت و خشک میشه. یکم همش میزنم که باز شه. و بعد با همزن حدود 30 ثانیه میزنمش که کمی نرم شو 1 دست شه. خب حالا پودر قند الک شدنم بهش اضافه میکنم. و کمی با لیسک مخلوطش میکنم که پودر قندم به اطراف نپاشه و راحت تر بتونم با همزن بزنمش. از زمان شروع کارم هم فرو با دمای 200 درجه سانتیگراد روشن میکنم تا گرم شه. خب حالا با همزن مخلوط روغن و پودر قندم حدود 2-3 دقیقه میزنم تا کاملا نرم و لطیف و پفکی شه. خب من پودر قند رو با روغنم زدم. از این مرحله به بعد همزن رو میزنم کنار. ببین چقدر نرم و پفکی شده؟ تقریبا مثل خامه فرم گرفته شده مخلوطم. حالا یکی از تخم مرغ‌ها رو اضافه میکنم. و با لیسک به این شکل با موادم مخلوطش میکنم. تا زمانی همش میزنم که تخم مرغ با موادم مخلوط شه. خب حالا تخم مرغ بعدی هم اضافهش میکنم. وانیلم هم اضافه میکنم. و دوباره با لیسک به این شکل همش میزنم تا تخم مرغ به خورد موادم بره و 1 دست شه. چون نمیخوایم که شیرینیمون پف کنه و حجم بگیره، نیازی نیست که تخم مرغ رو با همزن بزنیم. خب ببینید من تخم مرغ رو با موادم مخلوطش کردم و یه مخلوط فوق‌العاده نرم و لطیف داریم توی این مرحله. حالا آردو تو 2 مرحله الک میکنم و به موادم اضافهش میکنم. و فقط در حد مخلوط شدن همش میزنم. دقت کنید که آردو تا جای همش بزنید که مخلوط شه و دیگه بیشتر از این همش نزنید. خب من آردمم مخلوطش کردم. حالا کشمشی رو که قبلا شستم گذاشتم کاملا خشک شده بهش اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. خب الان مایه شیرینی کشمشی خوشمزه ما آماده است. همونطور که دیدین خیلی سریع و راحت آماده شد. حالا میریزمش داخل قیف. اگر قیف نداشتینم اصلا اشکالی نداره. میتونید از قاشق استفاده کنید. خب این از موادم. نیازی به استفاده از مصرا هم نداریم. برای پخت شیرینی داخل سینی فر کاغذ روغنی میندازیم. نیازی به چرب کردن هم نداره. میتونید فقط یکم سینی و با نوک انگشتتون چربش کنید تا کاغذ روغنی ثابت بمونه.
حالا از موادم اندازه 1 گردو با فاصله داخل سینی میریزم. خب حالا میذارمش داخل فری که گرم شده تا با دمای 200 درجه سانتیگراد به مدت 5 الی 7 دقیقه یا تا زمانی که شیرینی داخل سینی فر پهنشن بپزه. بعد دمای فر رو میذارمش روی 180 درجه سانتیگراد تا 4 دقیقه دیگه بپزه و دور شیرینیام کمی طلایی شه و بعد از فر خارجش میکنم. اگه فقط دور شیرینیاتون طلایی شه کافیه، پس بیش از حد نذارین که شیرینیات تو فر بمونن چون باعث میشه که شیرینیاتون خشک و سفت شه. خب اینم از شیرینی کشمشی خوشمزه ما. ببینیم فرم شیرینی ها رو اصلا پف نکرده و اون حالت نازک و ترد قنادی ها رو داره. تا شیرینی ها گرمن اصلا بهشون دست نزنین چون نرم و خورد میشه. اجازه بدین سرد شه و بعد این شکلی خیلی راحت از کاغذ روغنی جداشون کنین. ببینید روی شیرینی هامون همون چروکای خاص رو داره. اینم از زیر شیرینیمون. نحوه پخت این شیرینی خیلی مهمه. شما باید بعد اینکه با دمای 200 درجه شیرینی رو گذاشتین توی فر حواستون بهش باشه چون بعد حدوداً 5 دقیقه شیرینی‌ها شروع میکنن به پهن شدن و به این شکل در اومدن. دقت کنین که بعد این زمان دما رو بذارین روی 180 درجه سانتیگراد تا شیرینی‌ها بپزن و دورشون که طلایی شد سریع از فر خارج کنین و تا گرمه بهش دست نزنین. بعد اینکه شیرینیتون خنک شد میتونین به راحتی از کاغذ روغنی جداش کنین. امیدوارم شما هم این شیرینی خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوهای جدیدی گذاشتم با خبر بشین.